سلام رفقای عزیزم، نرگس انصاری هستم، در خدمتتونم با معرفی ابزار بلارتول و زیر مجموعه هاش که شامل بلارتول، شارپنتول و اسماچتول می باشد. ابزار اول که بلارتوله، واسه محو کردن عکس از اون استفاده میشه. به این صورت که مشاهده می کنید عمل می کنه و عکس شما رو محو می کنه. توی قسمت نوار تنظیمات اینجا می تونید سایز قلمتون رو مشخص کنید. توی این قسمت می تونید سخت یا نرمی قلمتون، اینجا آخرین قلم ها که استفاده کردید و اینجا جهت قلم ها مشخص کنید که با نزدیک کردن این دو دایره به بیزی تبدیل میشه و اینجا همه سر قلم هاتون که با این گیره میتونید قسمت ها کوچیک ها بزرگ کنید. با راست کلیک کردن هم این پنل باز میشه. قسمت بعدی هم که برایش ستینگه که توی آموزش جدا بعدم واسهتون کامل توضیحش خواهم داد. قسمت مودم حالتهای اثرگذاری قلم ها مشخص میکنه که حالت نرمالش به این صورت هست. حالت دارکنش اگه انتخاب کنین فقط روی قسمت های تیره واسه شما محو میکنه، قسمت های روشن واسه شما محو نمیکنه به این حالت که میبینید. قسمت بعدی که لایتن هست، برعکس دارکن روی قسمت های روشن اثرگذاری داره و قسمت های تیره رو محوش نمیکنه. قسمت بعدی مود هم هیو هستش که روی رنگ اثر میذاره. قسمت ساتوریشن روی غلظت رنگ اثر میذاره. کالر هم که ترکیبی از هیو و ساتوریشن هستش و قسمت آخرم اگه انتخاب کنید روی ماتیر درخشندگی عکس اثر میذاره. قسمت استرینگز هم میزان اثرگذاری قلم رو مشخص میکنه. توی قسمت سمپل آل لایر باید شما یه لایه به غیر از لایه‌تون داشته باشید. وقتی تیکش غیر فعاله و توی لایه جدید باشید میبینید هیچ اثری قلم نداره، ولی اگه تیکش ها فعال کنید میبینید که قلمتون روی لایه های دیگه هم اثر میکنه. ابزار بعدی هم که شارپن تول هستش که دقیقا برعکس بلاره و تموم قسمت تنظیماتش مثل همونه، فقط این گزینه پورتک دیتیل اضافه تره که اگه تیکش فعال باشه از محتویات عکس شما محافظت میکنه و با استفاده از این ابزار میتونید عکساتون که محو هستن و شارپتر و واضح ترش کنید به این حالت که مشاهده میکنید. ابزار بعدی هم که اسماش تول هستش که رنگ رو ادامه میده و قسمت تنظیماتش دقیقا مثل همون ابزارهای قبلی هستش، فقط این قسمت آخرش که فینگر پوینتینگ هست اگه تیک این قسمت رو فعالش بکنید رنگ فورگراندتون هر رنگی باشه از اون رنگ واسه تون استفاده میکنه و روی هر قسمتی بکشید رنگ اون قسمت رو واسه تون ادامه میده. من اینجا روی ناخونش امتحان میکنم و میبینید که این قسمت رو واسه من ادامه میده.